سلام دوستان عزیزم، ازتون دعوت میکنم داستان زیبای عشق و نفرت در مدرسه اشراف زادگان رو بشنوین و لطفاً با لایک و کامنت و به اشتراک گذاشتن ویدیوها از کانال حمایت کنین. در مدرسه اشراف زادگان دو دانش آموز به نامهای دلا و ایان از همان روزهای اول حضورشان با یکدیگر دشمن شدند. دلا دختری زیبا با چشمانی درخشان همیشه توجه همگان را جلب می کرد. او در هر جمعی مورد ستایش بود و همیشه باهوش و زیرک به نظر می رسید. از طرفی ایان با جذابیت و شوخ طبعی خاص خود دل بسیاری را می برد. ماجرا از اولین روز مدرسه آغاز شد، زمانی که قرار بود همه دانش آموزان جدید در محوطه مدرسه جمع شوند و در گروه‌های مختلف مسابقه دوستانه برگزار کنند. دلا که به نقاشی علاقه زیادی داشت، وظیفه طراحی پرچم گروهش را بر عهده گرفت. او با دقت و هنرمندی تصویری زیبا کشید. وقتی پرچم کامل شد، همه او را تحسین کردند، اما در همان لحظه ایان که در گروه مقابل بود از راه رسید و با لحنی شوخ طبعانه گفت: عجب طراحی ساده‌ای، فکر کنم نقاشی بچه‌های مهد هم از این بهتره. دلا که به کاری که کرده بود افتخار می‌کرد از این حرف عصبانی شد و با نگاهی جدی به ایان گفت: اگه بلدی خودت بهترشو طراحی کن. ایان هم که نمیخواست کم بیاره قلمی برداشت و در کمتر از چند دقیقه طراحی ساده اما خنده‌دار از یک پرچم کشید. بچه‌های اطراف به شدت خندیدند و این خنده ها باعث شد که دلا بیشتر عصبانی شود. آن روز گروه دلا برنده مسابقه شد، اما ماجرا به همین جا ختم نشد. ایان با دوستانش شرط بست که هر طور شده دلا را در فعالیت‌های بعدی شکست خواهد داد. از آن روز به بعد هر بار که مسابقه یا رقابتی در مدرسه برگزار می‌شد، این دو نفر به هر قیمتی تلاش می‌کردند از دیگری جلو بزنند. هرچند که در ظاهر این رقابت‌ها خنده‌دار و بی اهمیت به نظر می‌رسید، اما در واقع هر کدام از آنها عمیقاً تحت تأثیر رفتارهای دیگری بود. این دشمنی برای هر دوی آنها به نوعی بازی تبدیل شد که قلبشان را درگیر می‌کرد، حتی اگر خودشان حاضر به اعتراف آن نبودند. سالها گذشت و دشمنی این دو به یکی از افسانه‌های مدرسه تبدیل شد. هیچ مراسم یا رویدادی نبود که در آن دلا و ایان به نوعی با هم درگیر نشوند. گاهی سر نمرات، گاهی سر ورزش، گاهی حتی به خاطر چیزهای بی اهمیت. همه آنها را به عنوان دشمنان قسم خورده می شناختند. یک روز ایان ساعتی جدید و گران قیمت به مدرسه آورده بود. ساعت ایان توجه همه را جلب کرده بود و بچه‌ها با حسرت به آن نگاه می کردند. اما دلا که نمی توانست تحمل کند ایان اینقدر مورد توجه قرار بگیرد، در یکی از زنگ‌های تفریح که ایان ساعت را روی میز گذاشته بود، بی صدا آن را برداشت و با خشمی پنهان زیر پایش شکست. وقتی ایان متوجه شد، عصبانیتش را نتوانست کنترل کند و به دلا گفت: هیچ وقت فکر نمی کردم کسی اینقدر حسود باشه که چنین کاری بکنه. دلا فقط نگاهش کرد و چیزی نگفت، اما از نگاهش میشد فهمید که پشیمان نیست. وقتی دوران مدرسه به پایان رسید، هر کدام راه خود را در پیش گرفتند.
دلا در خانه‌ای بزرگ و مجلل زندگی می‌کرد و خواستگاران بسیاری به خانه‌اش می‌آمدند. اما هر بار که از ازدواج حرفی به میان می‌آمد، دلا به طور ناخودآگاه به یاد ایان می‌افتاد. قلبش می‌لرزید و خاطرات و دشمنی‌هایشان با طعمی عجیب و متفاوت در ذهنش جان می‌گرفت. از طرف دیگر ایان نیز با محبوبیتش همیشه در میان دختران تحسین کننده‌اش قرار داشت، اما هیچ کدام از آنها برایش معنای خاصی نداشتند. هر بار که دختری به او نزدیک میشد، ذهنش ناخودآگاه به سمت دلا می رفت. در یکی از جشن‌های بزرگ شهر، دلا با لباسی زیبا و بی‌نقص وارد شد. نگاه همه به سمت او خیره شده بود. ایان که از دور نظاره‌گر بود، نمی توانست چشمانش را از او بردارد و وقتی دید یکی از اشراف زادگان جوان با لبخندی جذاب به سمت دلا رفت و با او شروع به صحبت کرد، قلبش به تپش افتاد. او تلاش کرد خود را بی تفاوت نشان دهد و با دوستانش مشغول گفتگو شد، اما نگاهش بارها و بارها به سمت آن دو می‌لغزید. در همان زمان دلا که به صحبت‌های آن جوان اشراف زاده گوش می‌داد، احساس عجیبی داشت. نگاه‌های مخفیانه ایان را حس می‌کرد و قلبش به شدت می‌زد. هر بار که می‌خواست لبخندی بزند یا پاسخی بدهد، صدایی در ذهنش ایان را یادآوری می‌کرد و باعث می‌شد کلماتش قطع شوند. ایان هرچند در ظاهر تلاش می‌کرد که بی تفاوت باشد، اما در قلبش نمی‌توانست حسادتی که به دلا داشت را انکار کند. هر بار که می‌دید دلا در جمع‌ها مرکز توجه است یا پسران دیگر با او گرم می‌گیرند، قلبش فشرده می‌شد. در یکی از روزهای گرم تابستان، جشن سالانه تابستانه برگزار شد. همه جوانان با لباسهای فاخر و آراسته وارد باغ شدند. ایان با کت‌شلواری شیک و اعتماد به نفس همیشگیش در مرکز توجه بود. او در گوشه از باغ مشغول صحبت با چند نفر از دختران بود که با خنده‌های بلند تحت تاثیر شوخ طبعیش قرار گرفته بودند. دلا که همیشه از اینکه کسی دیگری بتواند توجه‌ها را به خود جلب کند ناراحت می‌شد، از دور نگاهش به ایان افتاد. او که نمی‌توانست بی تفاوت بماند، به یکی از دوستانش نزدیک شد و با حالتی سرد گفت: واقعاً عجیبه که بعضی‌ها فکر می‌کنن با چند جمله ساده میتونن همه رو جذب خودشون کنن. انگار که نمیفهمن جذابیت واقعی چیه. دوستش که از لحن او تعجب کرده بود گفت: داری درباره ایان حرف میزنی؟ به نظر میرسه همه دارن ازش تعریف میکنن. دلا نگاهی تیز به دوستش انداخت و گفت: تعریف؟ فقط به خاطر حرفهای بی سر و ته؟ بذار ببینیم وقتی کمی جلوتر برن هنوز همینقدر ازش تعریف میکنن یا نه؟ همان لحظه ایان و دخترانی که دور او بودند به سمت صحنه اصلی سالن حرکت کردند. ایان که متوجه نگاه‌های پنهانی دلا شده بود، به طور آشکارتر به صحبت و خنده ادامه داد. دلا که حالا بیشتر از همیشه حسادتش برانگیخته شده بود، تلاش کرد ظاهرش را حفظ کند، اما قلبش به شدت می‌تپید. با وجود تلاش برای بی‌تفاوت بودن، در ذهنش صدایی مدام تکرار می‌کرد: چطور میتونه اینقدر راحت همه رو دور خودش جمع کنه؟ من چرا نمیتونم بی خیالش باشم؟ در همین لحظه یکی از پسران که از خانواده‌های اشراف قدیمی بودند با اعتماد به نفس به دلا نزدیک شد و با او شروع به صحبت کرد.
دلا لبخندی دلنشین زد و به گفتگو ادامه داد. ایان که در گوشه ای از سالن ایستاده بود، هرچند با دوستانش میخندید، نگاهش مدام به سمت آن دو میچرخید. وقتی دید که پسر دلا را به رقص دعوت کرد و او هم پذیرفت، دیگر نتوانست خودش را کنترل کند. او با حرکتی سریع به سمت آنها رفت و در حالی که سعی می‌کرد لبخندش طبیعی باشد، به آن پسر گفت: میبخشید، ولی فکر می‌کنم نوبت رقص من و دلا باشه. دلا با تعجب به او نگاه کرد و گفت: کی گفته نوبت توئه؟ ایان بدون توجه به پسر دستانش را به سوی دلا دراز کرد و با لحنی آرام گفت: گفتن لازم نیست. دلا که گیج شده بود، بالاخره دستش را در دست ایان گذاشت و با او وارد سالن رقص شد. اما در تمام مدت حسادت ایان و تعجب دلا باعث شده بود هیچ کدام نتوانند کلمات مناسبی پیدا کنند. این رقص شاید آغاز تغییری بود که هر دو در قلبشان حس می کردند. آن شب دلا با حالتی سردرگم به خانه برگشت. او نمی‌دانست چرا حضور ایان حتی وقتی دور است این چنین بر او تأثیر می‌گذارد. اما یک چیز برایش روشن بود. این حسادت عجیب فقط به خاطر دشمنی‌های قدیمیشان نبود. در یکی از روزهای پاییزی دلا برای اسب سواری به اطراف شهر رفت. مسیرهایی که از میان جنگل عبور می‌کرد همیشه برایش آرامش بخش بود. اما در میانه راه اسبش ناگهان از چیزی ترسید و به شدت رم کرد. دلا تلاش کرد کنترل اسب را به دست بگیرد، اما مانعی در مسیر باعث شد اسب به هوا بپرد و او را به زمین بیاندازد. اسب که وحشت زده بود به سرعت از آنجا دور شد. ایان که به طور تصادفی در همان حوالی بود، اسب را دید که به تنهایی می‌دود. او که اسب را می‌شناخت نگران شد و مسیر آمدن اسب را دنبال کرد. کمی جلوتر دلا را دید که روی زمین افتاده و بیهوش است. ایان سریع به سمت او دوید. او را آرام بلند کرد و با دقت بررسی کرد که آیا جراحات جدی دارد یا نه. سپس با نگرانی گفت: دلا، تو باید حالت خوب باشه. ایان دلا را در آغوش گرفت و پیاده به سمت شهر حرکت کرد. در میانه راه دلا برای لحظاتی به هوش آمد و چشمانش را باز کرد. او ایان را دید که با نگرانی تمام او را حمل می کند. با وجود درد جسمی قلبش احساس گرمای خاصی کرد. اما قبل از اینکه چیزی بگوید دوباره بیهوش شد. ایان او را به خانه رساند و خانواده‌اش را خبر کرد. پزشک آمد و اعلام کرد که خوشبختانه آسیب‌ها جدی نیستند، اما دلا نیاز به استراحت دارد. در طول چند روزی که دلا در بستر بود، ایان بارها به ملاقاتش رفت. هر بار که به او نگاه می‌کرد، احساسات جدیدی در قلبش شکوفا می‌شد. وقتی دلا بهبود یافت، تصمیم گرفت از ایان تشکر کند. او به خانه ایان رفت و این بار با لبخندی واقعی گفت: ممنونم که زندگیم رو نجات دادی. نمیدونم چطور باید جبران کنم. ایان که حالا مطمئن بود احساساتش بی پاسخ نیست گفت: فقط مواظب خودت باش. همین برای من کافیه. چند هفته بعد دلا تصمیم گرفت به نحوی از کیان بابت کار گذشته‌اش عذرخواهی کند. او که می‌دانست ایان چقدر به ساعت علاقه دارد، یک ساعت زیبا و گرانبها خرید و به خانه ایان رفت. وقتی ایان دلا را با بسته‌ای در دست دید، متعجب شد. دلا با لحنی آرام گفت: این رو آوردم که بابت اون روز عذرخواهی کنم. میدونم که خیلی دیر شده،
ولی میخواستم جبران کنم. ایان نگاهی به بسته انداخت و وقتی آن را باز کرد احساسات مختلفی در چهره‌اش ظاهر شد. او لبخندی زد و گفت واقعا لازم نبود، ولی ممنون. در آن لحظه ایان حس کرد که شاید دشمنیشان چیزی فراتر از رقابت ساده بوده است. شاید دلا هم در تمام این سالها به او فکر کرده بود. از آن روز رابطهشان کم کم تغییر کرد. شروع به صحبت کردند، گذشتهشان را مرور کردند و بابت تمام دشمنی ها و کنایه ها از یکدیگر عذرخواهی کردند. در یکی از جشن‌های بزرگ شهر، ایان که حالا شجاعت بیشتری پیدا کرده بود، از دلا خواستگاری کرد. دلا با لبخندی زیبا و قلبی سرشار از خوشحالی درخواستش را پذیرفت. به این ترتیب آنها ازدواج کردند و زندگی مشترکشان را با عشق و تفاهم آغاز کردند. سالها گذشت و آنها صاحب فرزندانی شدند و برای بچه‌هایشان تعریف می‌کردند که چگونه حادثه تلخ از اسب افتادن تبدیل به یکی از بهترین اتفاقات زندگیشان شد. فرزندانشان با شنیدن داستان دشمنی‌های دوران جوانی پدر و مادرشان هم می‌خندیدند و هم به عشق بی‌نظیرشان افتخار می‌کردند. زندگی آنها مثالی از این بود که گاهی دشمنی‌های قدیمی می‌تواند راهی به سوی عشقی عمیق باز کند.